آفستش 108 روزش، حالا مثلا ویدیو قبلی گفته بود 107 روز، همونو میذاریم. ما اگه 108 روزو بذاریم میبینیم که مانی سوپلای شروع به رشد کرده، اما بیت کوین شما همچنان فاز برعکسی رو به خودش گرفته، فاز بیر مارکت رو به خودش گرفته. و درسته که مانی سوپلای شما در 2018 اوایل 2018 ژانویه 2000 یا دسامبر 2017 آل تایم های میزنه و در واقع تابستون 2018 آل تایم های جدید میزنه، اما در کریپتوکارنسی همچین خبری نیستش و این اتفاق نمیافته. پس واسه همین چیزها ببین این سایکل ممکنه درست باشه، اما من محقق به عنوان داده بهش نگاه نمیکنم. چرا؟ چون داده مثلا دو سایکل قبل چیز دیگه ای رو داره به من ثابت میکنه و همچنین در کنار اون همین داده که در واقع گفتم از TXMC هست، چون